Hey everyone, hope you're all doing great. You're welcome to English and Assist channel. سلام به شما دوستای قشنگم. خوش اومدید به این ویدیو. تو این ویدیو قراره 20 تا جمله WH question مربوط به آینده ساده رو با هم دیگه یاد بگیریم. حتما برو ویدیو قبل رو مرور کن و یه پیشنهادی که دارم، اگر وقت زیادی نداری که بشینی کلی مطالبای مربوط به گرامر بخونی و جدا از اون تمرین حل کنی، این ویدیوها رو بهتون به شدت پیشنهاد میکنم. این روش کمکت میکنه بدون اینکه فکر کنی بتونی تند و تند با ساختاری که بهت آموزش میدم جمله بسازی. فقط اینکه با صدای بلند جمله ها رو تکرار کن، چون من مثل خیلی کسای دیگه که بهتون میگن که شما قراره با این ویدیو کلا زبان انگلیسیتون از این رو به اون رو بشه، هیچ اعتقادی به این جمله ندارم و من به این اعتقاد دارم که هر کسی فقط خودشه که میتونه به خودش کمک بکنه که اسپیکینگش تقویت بشه. یه چیز دیگه این که هر روز مرور ویدیوهای قبلی یادت نره، چون روشی که با من زبانی یاد میگیری نیاز به مرور زیاد داره. حالا بیا تو اسلاید بعدی تا یه تست کوچولو از ویدیوهای قبلی ازت بگیرم که ببینم چقدر اونا رو خوب یاد گرفتی. آیا فردا آفتابی خواهد بود؟ آیا امشب شام خواهید پخت؟ یادت نره همه اینا سوالی هستن. این دو جمله رو توی کامنت ها معادلشون رو به انگلیسی برای من بنویس. مرسی که با لایک و کامنت خوشحالمون میکنید. امشب برای شام چی میپزی؟ اگه امشب بارون بباره چی کار میکنید؟ فردا تو مهمانی چی میپوشی؟ چی بهش میگی اگه فردا ببینیش؟ ترم بعد در دانشگاه چه چیزی میخونی؟ یه استوب بزن ویدیو رو، چند ثانیه فکر کن راجع به این جمله ها. همشون با چی شروع میشه؟ یعنی what کلمه پرسشی به معنی چه چیزی یا چی هست. و اگر داره راجع به آینده سوال میپرسه، معنیش اینه که شما بعد what باید از will استفاده کنی. حالا میتونی بعد از اون subjected یعنی فاعلت you, he, she یا هر کی که هست رو قرار بدی. بعد از اونم فعلتو میذاری و ادامه جمله. What will you cook؟ اصل جمله تا اینجاست. کلمه پرسشی چی؟ What. اگه زمانم آینده است و دارم از تو میپرسم میگم will you. will یک مدال زمان آینده است که نشون میده ما داریم در مورد زمان آینده حرف میزنیم. Will you cook؟ فعل اصلیمون اینجا cook هست، معنی پختن. For dinner tonight. امشب برای شام چی میپزی؟ Tonight میشه امشب. What will you cook for dinner tonight؟ اگه امشب بارون بباره چی کار میکنید؟ بازم چی داریم؟ What will you؟ بازم will رو دارم چون در مورد آینده است و you رو دارم چون دارم از شما سوال میپرسم. فعلا میشه do به معنی انجام دادن. چی کار میکنی؟ چی انجام میدی؟ اگر بارون بباره امشب. If اگر it منظورم weather هست، آب و هوا. ضمیر رو جایگزین weather کردم. It rains و چون دارم میگم بارون بباره سوم شخص مفرد هست، اسم میدم به فعل rain که معنی بارون باریدنه. If it rains tonight. دقت کنید اسی که rain گرفته اس سوم شخص مفرد هست که خیلی هم معروفه در زمان حال ساده. What will you do if it rains tonight؟ فردا تو مهمانی چی میپوشی؟ What will مجدداً you دارم از شما سوال میپرسم. Where به معنی پوشیدن. حالا to the party. To the party منظورم برای اون جشنی که میخوایم بریم. Tomorrow فردا. What will you wear to the party tomorrow؟ چی بهش میگی اگه فردا ببینیش؟ What will مجدداً you چون دارم از شما سوال میپرسم say چی میگی؟ وقتی که when you شما ببینیش ملاقاتش کنی meet him اون آقا رو یا اون پسر رو. Tomorrow فردا. What will you say when you meet him tomorrow؟ ترم بعد در دانشگاه چه چیزی میخونی؟ ترم بعد next semester. Next semester. حالا دانشگاه college. What will you study in college next semester؟ What will you مطالعه کردن میشه study. What will you study in college next semester؟ پس
عبارت‌های اصلی ما توی این جمله ها همون پارت اول جمله است که زمان آینده رو نشون میده. What will you cook? What will you do? What will you wear? What will you say? What will you study? با صدای بلند یه بار همه اینا رو بخون. بریم با هم اسلاید بعدی. امسال تعطیلات رو کجا میری؟ امروز کجا نهار میخوری؟ آخر هفته رو کجا میگذرونی؟ کجا جشن گرفت؟ از کجا قهوه رو خواهید خرید؟ همه اینها کلمه سوالی مشترک کجا رو داریم. Where. با من بیا به اسلاید بعدی. البته قبلش چند تا عبارت که خودت حدس بزن و بعد بیا اسلاید بعدی. Where به جای what توی همه این جمله ها چون میخوام بپرسم کجا میگم where و بعد باز هم will رو میذارم، سابجکتم رو میذارم، فعل رو میذارم. اصولش به همون طریقه. Where will you go on vacation this year? Where will you go? تعطیلات. On vacation. This year یعنی امسال. This year. امروز کجا نهار میخوری؟ Where will you have lunch؟ فعل من هست یعنی خوردن نهار. Have lunch. Today. امروز. Where ثابته یعنی کجا. Will که آینده رو نشون میده. به ترتیب بعدش subject و بعدش فعل رو میارم. Where will you have lunch today? Where will you have lunch today? آخر هفته رو کجا میگذرونی؟ Where will you spend the weekend? Where will you spend؟ کجا میگذرونی؟ کجا خواهی گذروند؟ The weekend. آخر هفته رو. Where will you spend؟ به معنی گذراندن the weekend. کجا جشن خواهی گرفت؟ Where will you celebrate؟ خیلی راحت. جشن گرفتن celebrate. پس خیلی راحت میگم Where will you celebrate؟ از کجا قهوه رو خواهید خرید؟ Where will you buy the coffee؟ قهوه میشه کافی. حالا خواهی خرید buy. Where will you buy the coffee؟ buy به معنی خریدن. پس where will you ثابت بود. کجا میخوای جشن بگیری؟ کجا میخوای بخری؟ کجا میخوای تعطیلات بگذرونی؟ کجا میخوای بری تعطیلات؟ کجا میخوای نهار بخوری؟ Where will you go? Where will you have lunch? Where will you spend the weekend? Where will you celebrate? Where will you buy? با صدای بلند خودت هم این جمله ها رو بخون و یه جمله دیگه بساز. کی به دوستت زنگ میزنی یا خواهید زد؟ کی تکالیف رو تموم خواهید کرد؟ کی شروع خواهی کرد؟ کی به باشگاه خواهی رفت؟ کی فیلم رو میبینی یا خواهید دید؟ همه اینها با کی یعنی چه زمانی یا همون کلمه سوالی when هست. بازم will رو بعدش دارم، subject رو دارم. فعلم رو هم که نگاه میکنم چی هست که بعد از subject یا همون فاعل بذارمش. When will you call your friend? When will you call your friend? کی تکالیفتو تموم خواهی کرد؟ Finish تموم کردن your homework معنی تکالیفت. When will you finish your homework? کی شروع خواهی کرد؟ When will you start? شروع کردن start. When will you ثابته. بعدش هم فقط فعلتون عوض میشه. When will you start? کی به باشگاه خواهی رفت؟ When will you go to the gym? When will you go to the gym? Go یعنی رفتن. پس بعد فاعلم که you هست go to the gym رو میارم. کی فیلم رو میبینی؟ When will you watch that movie? When یعنی کی. will رو میذارم. زمان آینده رو نشون بدم. you طبق روال ثابته چون دارم از شما میپرسم. اگر بخوام از he، she یا they بپرسم فقط subject you رو تغییر میدم. watch هم که فعل اصلیم هست. دیدن فیلم. تماشا کردن فیلم. Watch that movie. When will you watch that movie?
یه بار دیگه مرور کنیم. با صدای بلند شما هم بخون. When will you call your friend? When will you finish? When will you start? When will you go? When will you watch? حالا ادامه جمله هم که در کنارشون هست. من فقط ساختار اصلی این قسمت رو براتون دوباره بازخونی کردم. حالا با من بیا به اسلاید بعدی. سعی کنین اسلاید آخر رو دیگه خودت حدس بزنی. اگر تا اینجا این ویدیو رو دوست داشتی و حتی یه نکته از توش یاد گرفتی و تونستی مسلط بشی به WH question زمان آینده ساده، ممنون میشم که ویدیو رو لایک بکنی و یه کامنت که خستگی رو ببره برامون بذاری. چگونه پروژه خود را تا زمان مقرر به اتمام میرسانید؟ چطور برای مصاحبه کاری خود هفته آینده آماده میشوید؟ چطور به اهدافتان خواهید رسید؟ این هفته چند کتاب خواهید خواند؟ فردا چگونه به فرودگاه خواهید رفت؟ یه وجه مشترک بین همه این سوالها how هست. WH question how یعنی چطور، چگونه. how. حالا همه اینا رو میخوایم معادلش رو به انگلیسی بگیم با هم. How will you مجددا ثابته. به جای where will you, when will you, what will you. الان اینجا how will you رو داریم. How will you complete your project by the deadline? By the deadline یعنی تا زمان مقرر. deadline اون زمانیه که بهتون میگن تا این زمان شما باید کارتون رو، پروژهتون رو به اتمام برسونید. By the deadline. deadline. project هم که همون پروژه است. your project. پروژه شما. complete به معنی کامل کردن. How will you complete your project by the deadline? How will you complete your project by the deadline? چطور برای مصاحبه کاری خود هفته آینده آماده می شوید؟ هفته آینده میشه next. حالا من توی معنیش Thursday رو فراموش کردم. یعنی پنجشنبه آینده. Next Thursday. Interview به معنی مصاحبه کاری. Job interview. مصاحبه کاری. How will you prepare for your job interview? برای مصاحبه کاریتون. For your job interview next Thursday. How will you prepare for your job interview next Thursday? How will you prepare? چطور آماده میشید؟ For your job interview next Thursday. چطور به اهدافتان خواهید رسید؟ Achieve به معنی رسیدن، دستیابی پیدا کردن به هر چیزی. حالا اینجا میخوام goal رو بهش دستیابی پیدا کنیم، بهش برسیم، به دست بیاریمش. Achieve. Your goals. اهدافتون. goal مفرده که اسم میگیره میشه جمع، یعنی اهدافتون. How will you achieve your goals? How will you achieve your goals? چطور؟ How will you achieve خواهید رسید؟ حالا your goals. این هفته چند کتاب خواهید خواند؟ یعنی how many چند تا. عبارتی که با how many باشه حتما باید اون چیزی رو که دارین تعدادش رو میپرسین فوری بعد how many بیاد. یادتون باشه نیاید how many رو بذارید will رو بذارید you رو بذارید. ساختارش یه ذره متفاوته، با این تفاوت که اسم رو بعد how many فوری قرار میدید. یعنی چند تا کتاب. How many books will you read؟ حالا this week. این هفته. How many books will you read this week؟ فعل توی همه این جمله ها ثابت اومده و مثل بیس فرم استفاده میشه. هیچ تغییری ما توی فعل توی جمله های زمان آینده ساده نداریم. read به صورت ساده اومده. جمله شماره 18 achieve به صورت ساده اومده. جمله شماره 17 prepare به صورت ساده اومده. جمله شماره 16 complete به صورت ساده اومده. جمله شماره 20 فردا چگونه به فرودگاه خواهید رفت؟ How will you go to the airport tomorrow? How will you go؟
چطور خواهید رفت؟ To the airport. به فرودگاه. Tomorrow. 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 یعنی فردا. How will you go to the airport tomorrow? یه بار دیگه ساختار اصلیه. این قسمت رو از اول با هم بخونیم. How will you complete your project? How will you prepare for your job interview? How will you achieve your goals? How many books will you read? How will you go to the airport? یا هر جای دیگه. این بود از اسلاید آخر. اصلا ناامید نشین. وقتی اسپیکینگ دارین انجام میدین که حتما باید روزی 1 رو 20 دقیقه رو اسپیکینگ داشته باشین، حتی اگر کلاس میرین، حتی اگر دارین به صورت خودخوان میخونین، باید روزی 1 رو 20 دقیقه رو برای خودتون اسپیکینگ داشته باشید. حالا این میخواد توی آینه باشه، به صورت وایس باشه که صداتون رو ضبط بکنید، یا به صورت فیلمی باشه که از خودتون میگیرید. یادتون باشه همه تغییرهای بزرگ از خودمون شروع میشه. حتی شده اگر توی اسپیکینگتون زیاد عیب و ایراد دارید، هیچ اشکالی نداره. نگران نباشید، به خودتون سخت نگیرید، چون با سخت گرفتن هیچ وقت نخواهید اسپیکینگ خوبی داشت. اینو یادتون باشه. تا زمین نخورید، هیچ وقت درست راه رفتن رو یاد نمیگیرید. ممنون میشم که اگر از این ویدیو خوشتون اومد توی کامنت ها برامون بنویسید که دوست داشتید و لایک هم یادتون نره. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.